برادران و خواهران دور از وطن، شما را خانه‌تان، زمینتان، باغتان، مکتبتان و خویشاوندان و نزدیکانتان انتظار است. تاجیکستان بخش اجدادی شما را انتظار است. بدانید سرزمین افغان برای شما پشیمانگاه است، ولی یاد دارید خاک وطن از دست سلیمان شسته. بابا کارخانه میریم بابا. رفتیم خونه بابا. من زنده و سلامتم، همزیم و فقط پدر. پدری عزیز، اگر زنده سلامت باشی در غریبی چی گفت؟ بیا به پیش فرزندانت در پدری بمون. میرم